کی از گرگ بد گنده میترسه؟ نویسنده سایمون پادک، تصویرگر لین چپمن. گرگ بد گنده تنها بود. اون هیچ دوستی نداشت. با خودش فکر کرد چرا من هیچ دوستی ندارم؟ شاید چون هیکلم بزرگ و ترسناکه، یا شایدم چون گرگ بدی هستم. گرگ بد گنده با خودش گفت باشه، از این به بعد دیگه کار بدی نمی کنم. دلم میخواد گرگ خوبی بشم. اینطوری حتما دوست پیدا میکنم. خانم قاضه و جوجه هاش توی حیاط خونشون بازی میکردن که گرگ بد گنده از راه رسید. با ادب و مهربونی گفت سلام خانم قاضه، سلام جوجه ها. خانم قاضه که خیلی ترسیده بود فریاد کشید قات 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 قات، گرگ بد گنده اینجاست. جوجه ها زود برید توی خونه. و با 7 تا جوجهش رفت توی خونه و در رو تق بست. گرگ بد گنده رفت پشت در و با مهربونی گفت خانم قاضه در رو باز کنید، من دیگه گرگ خوبی شدم. اومدم اینجا تا با جوجه هات بازی کنم. اما خانم قاضه در رو باز نکرد. جوجه قاضا از پشت پنجره با عصبانیت به گرگ بد گنده نگاه کردند و گفتند گرگ بد ناقلا، زود باش برو از اینجا، دیگه نیا پیش ما. گرگ بد گنده ناراحت شد. اون دلش میخواست گرگ خوبی بشه، ولی خانم قاضه و جوجه هاش باور نمی‌کردن. گرگ بد گنده با خودش گفت من باید کارهای خوبی بکنم تا بتونم برای خودم دوست پیدا کنم. پس تصمیم گرفت کارهای خوبی بکنه. خانم مرغ جلوی در خونش ایستاده و منتظر بود. قرار بود پرستار جوجه ها بیاد و از اونا نگهداری کنه. خانم مرغ به ساعتش نگاه کرد. گفت نمیدونم چرا پرستار جوجه ها اینقدر دیر کرده. گرگ بد گنده که پشت در ایستاده بود تا این حرفو شنید جلو اومد و با مهربونی گفت خانم قدقدقدا، خانم قدقدقدا، اجازه میدید من بمونم پیش جوجه ها؟ خانم مرغ ترسید و از جا پرید و گفت قدقدقدا، قدقدقدا، گرگ بد گنده اینجاست. جوجه ها زود برید توی خونه. و بعد همانطور که تون تون قدقدقدا میکرد با جوجه هاش توی خونه دوید و در رو تق بست. گرگ بد گنده از پشت در با مهربونی گفت خانم مرغه، من دیگه گرگ خوبی شدم. اجازه بدید از جوجه هاتون نگهداری کنم. خواهش میکنم در رو باز کنید. اما خانم مرغ در رو باز نکرد. 6 جوجه زرد و طلایی از پشت پنجره با عصبانیت به گرگ بد گنده نگاه کردند و داد زدند گرگ بد ناقلا، زود باش برو از اینجا، دیگه نیا پیش ما. گرگ بد گنده خیلی ناراحت شد. اون دلش میخواست گرگ خوبی بشه، ولی خانم مرغ و جوجه هاش باور نمی کردن. گرگ بد گنده فکر کرد و فکر کرد و فکر کرد. با خودش گفت من باید کمی مهربونتر بشم، کارهای بهتری بکنم تا بتونم برای خودم دوست پیدا کنم.
پس تصمیم گرفت مهربونتر بشه و کارای بهتری بکنه. گرگ بد گنده تو همین فکرها بود که چشمش به خانم اردکه افتاد. خانم اردکه جلوی در خونش ایستاده بود و جوجه های کوچولوشو صدا می کرد. جوجه کوچولو کجایی؟ تحت غاری نوک طلایی کجایی؟ گرگ بد گنده جلو رفت، با ادب و مهربونی گفت سلام خانم اردکه، چیزی شده؟ میخواید کمکتون کنم؟ خانم اردکه تا گرگ بد گنده رو دید خیلی عصبانی شد. گفت کوک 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 کوک، گرگ بد گنده، حتما تو جوجه کوچولومو خوردی. و فوری با جوجه هاش توی خونه رفت و در رو تق بست. گرگ بد گنده خیلی ناراحت شده بود. تق تق به در خونه خانم اردکه کوبید و گفت اجازه بدید بیام تو. من جوجه اردکتون رو نخوردم. 4 جوجه اردک از پشت پنجره با غصه به گرگ بد گنده نگاه کردند و گفتند گرگ بد ناخلا، زود باش برو از اینجا، دیگه نیا پیش ما. گرگ بد گنده ناراحت شده بود. توی دلش گفت این منصفانه نیست. حالا که اینطور شد منم میرم و بچه اردک رو پیدا میکنم و میخورمش. از حالا به بعد دیگه نمیخوام کارهای خوبی بکنم. میخوام گرگ خیلی بدجنسی بشم. گرگ بد گنده با عصبانیت توی جنگل دوید. یه دفعه صدای آهسته کسی رو شنید که با التماس میگفت کمک کمک، من گم شدم، کوک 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 کوک، کمک کمک. جوجه اردک داشت گریه میکرد که یهو چشمش به گرگ بد گنده افتاد. از سر جیغ کشید و گفت گرگ بلا همین حالا میخوره منو، کمک کمک. گرگ بد گنده از جیغ و داد جوجه اردک عصبانی تر شد و فریاد زد اگه بخوای همینطوری جیغ بکشی راسکی میخورمت، شوخی نمی کنم. جوجه اردک پنجمی سرشو بالا کرد و همونطور که زار زار گریه میکرد گفت من مامانمو میخوام. گرگ بد گنده گفت باشه بیا ببرمت پیش مامانت. و جوجه اردک کوچولو رو برداشت و توی جیب شلوارش گذاشت و به راه افتاد. گرگ بد گنده رفت تا به خونه خانم اردکه رسید. در زد و با مهربونی گفت خانم اردکه، من جوجه کوچولوتون رو پیدا کردم. خانم اردکه لای در رو کمی باز کرد و گفت راست میگی؟ گرگ بد گنده گفت معلومه که راست میگم. خانم اردکه با خوشحالی گفت پس تو جوجه تحت غاریمو نخوردی؟ گرگ بد گنده گفت حتی یه مو هم از سرش کم نکردم. گرگ بد گنده خیلی ناراحت بود. با اینکه گرگ خوبی شده بود بازم کسی نمیخواست با اون دوست بشه. گریهش گرفت و برگشت تا بره. درست همون موقع خانم اردک در رو کاملا باز کرد و با مهربونی گفت آهای گرگ بد گنده، دلت میخواد بیای تو با ما یه فنجون چای بخوری؟ گرگ بد گنده دماغشو بالا کشید و برگشت و گفت راست میگی؟ خانم اردک گفت معلومه که راست میگم. گرگ بد گنده خوشحال شد، اشکاشو پاک کرد و رفت توی خونه خانم اردک. اون 3 فنجون چای نوشید،
11 تا دونه بیسکویت خورد و با 5 جوجه اردک کوچولو حسابی بازی کرد. وقت رفتن شد. گرگ بد گنده خداحافظی کرد و گفت ممنونم خانم اردکه. خانم اردکه گفت منم از تو ممنونم گرگ بد گنده. تو جوجه کوچولومو پیدا کردی. گرگ بد گنده با خجالت گفت میشه از این به بعد به من بگید گرگ خوب گنده؟ خانم اردک قشقش خندید و با مهربونی گرگ گنده رو بغل کرد و گفت وقتی میگم گرگ بد گنده معنیش این نیست که تو گرگ خوبی نیستی. تو خیلی هم مهربون و بانمکی.